به عنوان یک عضو کوچک از خانواده بزرگ نیروی هوایی بسیار خوشحالم که امروز در جمع شما یاران، دوستان و همقطرانم حضور یافتم تا در کنار هم 100مین سال تأسیس نیروی هوایی شاهنشاهی ایران را جشن بگیریم. بی اقرار دوران کوتاه حضورم در نیروی هوایی از خاطرات غرورآفرین و زیبای زندگیم به شمار می رود. هنوز هم جزئیات نخستین پرواز انفرادی با جت جنگنده F5 در پایگاه 4 شکاری وحدتی دسفول را به خوبی به یاد دارم. نیروی هوایی شاهنشاهی ایران با در اختیار داشتن انواع جنگنده های F4 فانتوم، F5 و F14 تامکت یکی از مدرن‌ترین و آموزش دیده ترین نیروهای هوایی جهان در زمان خود به شمار می رفت و از مهمترین مؤلفه های قدرت دفاعی ملی ما در سالهای پیش از فاجعه 57 بود. این نیرو در اوج جنگ سرد نه تنها با ایجاد بازدارندگی از آسمان و خاک ایران در مقابل هر گونه تهاجم خارجی حفاظت کرد، بلکه همزمان در برخی مناقشات منطقه‌ای و حتی فرامنطقه‌ای نیز به عنوان عاملی برای صلح و ثبات نقش ایفا کرد. فراموش نکنیم که ایران در دهه 1970 قرارداد خرید 300 فروند جت F16 را نیز به عنوان اولین مشتری این جنگنده با آمریکا امضا کرده بود که خمینی و حامیانش از همان بهمن 57 خواهان لغو این قرارداد شدند و چند ماه بعد نیز آن را رسما لغو کردند. همان جنگنده‌های پیشرفته بعداً در اختیار نیروی هوایی اسرائیل قرار گرفت و عامل اصلی موفقیت این کشور در چندین عملیات و نبرد مهم شد. خیانت بزرگتری که پس از فاجعه 57 رخ داد، جنایت رژیم اسلامگرای خمینی با حمایت و همدستی گروه‌های مارکسیست در اعدام و حذف شماری از بهترین و زبده‌ترین خلبانان و افسران نیروی هوایی ایران بود. آن نیروی خبره اما همچنان به وظیفه ملی میهنی خود در دفاع از ملت و تمامیت ارضی کشور در برابر ارتش متجاوز صدام عمل کرد. وصف دلیری‌های خلبانان دلاور و میهن‌پرست ما چه در راه نجات میهن از بند دشمن داخلی و چه در راه دفاع از میهن در برابر دشمن خارجی در این سخن کوتاه جای نمی‌گیرد. اما امشب در 100مین سال تأسیس نیروی هوایی ایران قدردان همه آنهایی هستیم که در تشکیل، تکامل و پیشرفت این نیرو سهیم بودند. به یاد جاویدنامانی که دیگر در میان ما نیستند، به یاد خلبانان و افسران نیروی هوایی ایران که جانشان را در راه نجات و حفظ میهن فدا کردند، به یاد نادر جهانبانی و منوچهر خسرودار، به یاد آیت محققی و سعید مهدیون و دیگر دلاوران قیام شاهرخی، به یاد آنها که تا آخرین لحظه زندگی نام ایران بر زبانشان جاری بود. پاینده ایران!